درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 16 اکتبر هست، برابر با 24 مهر ماه 16 اکتبر 2025 میلادی و امروز هم روز پنجشنبه هست و یک سری گزارش اپوزیتی 117 رو تقدیم حضورتون میکنم. اخبار خیلی زیاد بود در این دو سه روز گذشته، راستش بعد دیروز یه برنامه درست میکردم براتون، ولی از بس داشتم اخبار رو نگاه میکردم نرسیدم، یعنی همش مشغول چک کردن بقیه اخبار بودم. خب این مرد خستگی ناپذیر دونالد ترامپ همینجوری پشت سر هم دیدارهای مهم و صحبتهای مهم و خلاصه، یعنی شما فکر کن تازه از این اسرائیل برگشتن، پاش نرسیده به واشنگتن، یه دیدار داشت با رئیس جمهور آرژانتین. خیلی خیلی دیدار مهمی بود به نظر من، خیلی متفاوت بود این دیدار. حالا تو این برنامه خیلی سریع بهتون میگم که چه چیزایی میگم. این دیدار رئیس جمهور آرژانتین و دونالد ترامپ مفصل بهش میپردازم، بخاطر این خیلی صحبت‌های مهمی شد توش و خیلی کلا متفاوت اجرا شد و بعدم راجع به اون صحبت‌هایی که در این دیدار 2 روز پیش بود. دیروز هم یه باز دو مرتبه یه کنفرانس خیلی مهم، کنفرانس مطبوعاتی خیلی مهم داشتم به سبک ترامپ. البته باید بگم هیچ وقت هیچ رئیس جمهور دیگه من ندیدم این سبکی به کنفرانس مطبوعاتی برگزار بکنه. رئیس FBI کشپتال اومد بود و گزارش دادن راجع به کارهایی که در این 7 ماه گذشته در عملیات تابستان داغ انجام دادن، راجع به اونا صحبت کردن. خیلی صحبت‌های مهمی بود، یه هایلایتی از اون میگم و بعدم یه اشاره خواهم داشت به اهدای مدال آزادی به چارلی کرک در روز تولدش و بعدم این آخرین صحبت، یعنی آخرین سخنرانی ترامپ برای مهمانانش در کاخ سفید بود. 2 تا نکته جالب داشت، اونا رو خدمتتون تقدیم میکنم. خب بریم به سراغ دیدار رئیس جمهور آرژانتین و آقای دونالد ترامپ. خیلی دیدار متفاوتی بود. ببینید این عکساشو من براتون میذارم، الان عکساشو براتون میذارم، شما خودتون دیگه ببینید. این معمولا دیدارها توی این اتاق انجام میشد، ولی اینجا فقط یه دونه عکس گرفتم با هم. اما دیدار کجا انجام شد؟ و بعدم اینم باز عکسای دیگه از ترامپ و این آقای خاویر ملی فکر کنم همچین اسمی داره، ببخشید من زیاد تلفظ اسم خیلی خوب نیستم. هاویر میلی اینجوری میگن. و این هم باز مرتبه عکس دیگه ای هست و دیدار در این اتاق انجام شد. مثلا نهار به اسم مراسم نهار یا لانچ مثلا بود، ولی خب معمولا یعنی خیلی ترامپ به نظر من خیلی این آدم رو بهش ارزش داد. خیلی من فکر میکنم که مطابق چیزی که میخواست اون خاویر میلی میخواست اجرا شد این دیدار و این نشون میده که چقدر ترامپ برای این آدم ارزش قائله. و دلیلش هم این هستش که این آقای خاویر میلی یه دونه از یا میلی مثل خود ترامپ هست، اونم ماگا هست، ولی ماگای اون میک آرژانتین گریت اگین هست، یه همچین چیزی. و این هستش که خیلی همراه و همراستاست با ترامپ سیاستاش و این خیلی مسئله مهمی است، چون سیاستمدارای اروپایی بیشتر تحت نفوذ همون سیستم های سنتی سابق هستن. بالاخره از همون خاستگاه هایی که دولت سایه یا دیپ استیت درش قدرت زیادی داره به کمک رسانه ها و اون بدبستون های معمولی که هست اونجاها سر کار میان. برای همینم خیلی روشون نمیشه حساب کرد و ترامپ هم خیلی اینا رو تحویل نمیگیره، معمولا خیلی بهشون بهایی نمیده و خیلی از موضع پایین تر بهشون برخورد میکنه. ولی با این خاویر میلی اینجوری نبود اصلا. نوع گفتگو، کل برگزار شدن این دیدار کاملا متفاوت بود از دیدارهای دیگه‌ای که ترامپ در کاخ سفید با رهبران بزرگ دنیا داشته تا الان. و بعد از اون
حالا یکی یکی صحبتاشو من حالا بعضی قسمتاشو با صدا میذارم، بعضی قسمت‌ها رو هم فقط بهتون توضیح میدم که چی گفتن. این اولش یکی از وزرای ترامپ توضیح داد راجع به، فکر کنم وزیر اقتصادش، راجع به وضعیت آرژانتین و اینکه رئیس جمهور آرژانتین چه نظری داره راجع به آمریکا و اینا صحبت کرد. خیلی جالب. اون اولش داره میگه که در آرژانتین قربانی 100 سال سیاست‌های بد، البته میگه رئیس جمهور به کشوری رو به دست گرفت که 100 سال سیاست‌های اقتصادی غلط باعث شده که این کشور خیلی اقتصادش به هم بریزه. و ترامپ میگه هر دو تا کشور، هر دو تا رئیس جمهور، یعنی آمریکا هم این 100 سال سیاست‌های غلط رو داره و 100 سال پیش تقریباً مقارن میشه با باز شدن فدرال رزرو. تأسیس فدرال رزرو در آمریکا یه بانک مرکزی خصوصی هستش که اسمشو گذاشتن فدرال رزرو، که نه فدراله نه ریزروی درش هست. و خلاصه اون 1917 است، الان 2025، تقریبا همین 100 و چند سال در آمریکا هم هست. البته قبلش هم یه سلسله اتفاقاتی افتاد که منجر شد به باز شدن فدرال رزرو. میتونم بگم که بعد از اینکه لینکلن رو ترور کردن، همینجوری یک سلسله اتفاقاتی رخ داد تا بالاخره موفق شدن حدود مثلا 60-70 سال بعد، 50-60 سال بعدش بتونن فدرال رزرو رو در 1917 بالاخره بازگشایی کنن. و این به نظرم جالب بود. و بعد در مورد انتخابات در آرژانتین بود که ازش پرسیدن که شما مثلا حمایت میکنین از نخست وزیر از رئیس جمهور آرژانتین، که گفت حمایت میکنه. قبلش البته یه دونه رئیس جمهور آرژانتین هم یه استیتمنتی داد که خیلی از نظر ترامپ جالب بود و خواستش که ترجمه کنن مطابق معمول، که تلویحاً رئیس جمهور آرژانتین قبول نکرد. یعنی میخواستش که این سرعت به اصطلاح این گفتگو گرفته نشه. و حالا بعداً چون رئیس جمهور آرژانتین به زبون آرژانتین پرتغالی است، فکر می‌کنم به زبون خودشون صحبت کرد و ترجمه همزمان تو گوش ترامپ شد، ولی برای حضار و خبرنگاران ترجمه همزمان نشد و ما هم نمیدونیم دقیقاً ترجمه همزمانش چی بود، یعنی چه صحبتایی کرد. به هر حال یه جورایی میتونم بگم که ترامپ تقریباً خیلی راه اومد به این آدم و خیلی راحت قبول کرد که اون ترجمه همزمان برای رسانه ها انجام نشه. و بعدش راجع به داستان اندورس کردن، یعنی حمایت رسمی کردن از رئیس جمهور آرژانتین بود که این رو من براتون پخش میکنم که با هم بشنویم که چی گفت. So it's an honor to have you here, and I just want to tell you that your career has been an amazing one, and it's going to continue with the election. You're going to win the election. We're going to endorse you. I'm going to endorse you today, fully endorse you. And people in Argentina like me. A lot of people like me. I'm even surprised myself. But we had a great. گفتش که من تو رو اندورس میکنم، حمایت میکنم ازت و خب این خیلی مهم هست، به خاطر اینکه خیلی از مردم آرژانتین هم من دوست دارم و مهم هستش که من حمایت میکنم از رئیس جمهور آرژانتین و واقعا مهم هست. تا الان هر کسی که این درست کرده یا حمایت کرده اون آدم انتخاب شده در کشورش. و اما صحبت بعدی، حالا من اینا رو بر موضوعی، یعنی چون تو این صحبت ها خب خیلی هی این ور اون ور شد، مثلا راجع به یه صحبتی شد 2 مرتبه یه ذره جلوتر راجع به همون موضوع صحبت شد، موضوعی هست، یعنی به ترتیب زمان من نشیدم، به ترتیب موضوع هست. در همین زمینه 2 مرتبه صحبت شد راجع به اینکه چین قراره که با چین همکاری، مثل همکاری هایی بوده بین دولت قبلی آرژانتین و این دولت جدید. می‌دونید خب این قراردادهایی که بسته میشه به راحتی نمیشه این قراردادها رو فسخ کرد و همینجوری برنامه‌های دراز مدت هست. حالا
صحبت شد، سوال شد ازش راجع به اینکه خب الان تکلیف چین چی میشه، که با هم بشنویم ببینیم که ترامپ چی گفت. Argentina, should Argentina end the China swap and close the space base in Neuquén? I don't think you should be doing business much with. You can do some trade, but you certainly shouldn't be doing beyond that. Certainly shouldn't be doing anything having to do with the military with China. Okay. And if that's what's happening, I'd be very upset about that. Yeah. What about You the understand swap? that, Scott, right? Mr. President, You do understand that. Mr. President, what about the swap? گفتش که اب نداره، شما میتونید یه خیلی تجارت داشته باشین با چین، ولی بیشتر از تجارت نباید بشه، یعنی به قسمت‌های نظامی نباید بره. اگه بشه من خیلی ناراحت میشم. اینو قشنگ رسما گفت و به نظرم یه صحبت، یعنی حالا بگیم اخطار که به هر حال این رئیس جمهور آرژانتین خیلی بهش همراه هست، ولی یه جورایی عدم رضایتش رو رسما اعلام کرده از اینکه اگر شما بخواید رابطه نظامی با چین داشته باشین ما کلامون تو هم میره، تقریبا یه همین چیزی گفت. و بعد باز دو مرتبه راجع به چین سوال شد که این رو هم با هم میشنویم. We have to be careful with China. Look, I have a great relationship with President Xi, but sometimes it gets testy because China likes to take advantage of people, and they can't take advantage of us. We have to be careful with China. Look. خب اینم جالب بود، گفتش که با مواظب چین باید باشیم. گفت من رابطه خوبی دارم با پرزیدنت رئیس جمهور شی که رئیس جمهور چین هست، که من رابطه خوبی دارم باش، ولی اینا میخوان سوء استفاده کنن، که البته ما اجازه نمیدیم از آمریکا سوء استفاده کنن، قبلا میکردن تا قبل از ترامپ، و ما باید مواظب باشیم که سوء استفاده نکنن. و صحبت بعدیش راجع به این هستش که راجع به این بود که باز در همین زمینه راجع به این بود که از آرژانتین حمایت میکنه، حمایت هم حمایت اقتصادی. گفت ما ببینیم حمایت اقتصادی که از آرژانتین میکنیم به نفع خودمون هم هست. و اینجا این مسئله مهمی است. مسئله اینه که وقتی دولتی، یعنی یک رهبر یک دولتی اگر به فکر مردم خودش باشه، رهبر عادلیه و میشه با اون رهبر به نقاط خوبی رسید، میشه با اون آدم، با اون سیاستمدار میشه به نقاط خوبی رسید. و اگر نرسه، یعنی اگر با مردم خودش خوب نباشه، مطمئناً با مردم کشورهای دیگه هم خوب نیست. خب بیشتر دیکتاتورها همینطور هستن. یه مثال دیگه واسه میزنم، خود کارتر ببینید چی کار کرد. مثلا در زمان کارتر چه اتفاقی افتاد با ایران، و حتی ادامهش البته در زمان اوباما، بوش، ریگان، همشون به نظر من یه جور بودن، ولی اینا در همون زمان تو خود آمریکا هم قوانین زیادی به ضد مردم آمریکا تصویب شد در زمان همه این رئیس جمهورها، و برای مردم خودشون هم قدم زیاد مثبتی بر نداشتن. برای همینه که تو سیاست خارجی هم همین کارا رو کردن. در زمان جورج بوش بلا سر عراق و افغانستان آوردن. اینی که مثلا دیکتاتوری در عراق حاکم بود، خوب بود اگر مثلا این دیکتاتور واقعا با یک حکومت درست جابجا میشد، اتفاق خوبی بود، ولی خب نیفتاد همچین اتفاقی. و در ادامه گفتش که اگر این آقای هاویر میلی ببازه، ما هیچ حمایتی از آرژانتین نمی کنیم، و این به نظر من خیلی مسئله مهمی هست، برای اینکه یه جورایی میتونم بگم که پیروزی هاویر میلی رو در کشور خودش تضمین میکنه تا حدود زیادی. البته جریان‌های چپگرا همیشه سوار میشن روی اینکه مثلا اینجا فقیر زیاده، شما هیچ کاری برای فقرا نمی‌کنین، از این حرفایی که حرفای کلیشه‌ای زیاد میزنن و میتونن رأی هم بیارن، همراه خودشون بیارن. ما تو خود آمریکا شاهد این اتفاق بودیم، بالاخره چندین میلیون نفر از مردم آمریکا رفتن به خانم کامالا هریس رأی دادن، در عین ناباوری که من فکر می‌کنم یه دونه رأی هم زیادش بود، با توجه به سیاستایی که داشت و حرفایی که میزد، اصلا پرفورمنسی که کلا داشت. ولی خب این اتفاقا میفته. اما در مورد به هر حال این صحبت‌های ترامپ خیلی به نظر من مهم بود، و در ادامه این حرفاش راجع به آرژانتین، اون کنار دستش مارکو روبیو نشسته، وزیر خارجه، و بعد خواستش که مارکو روبیو صحبت بکنه راجع به اتفاقاتی که داره در آمریکای جنوبی میفته. البته گفتش که ما رابطه خوبی با آرژانتین داشتیم، با کشورهای آمریکای جنوبی، ولی همه اینا رو از دست دادیم
و خیلی اتفاقای بدی افتاده در آمریکای جنوبی. و مارکو روبیو در ادامه گفتش که بله خب ونزوئلا تقریبا میتونم بگم که با ونزوئلا هم قبلا رابطه خوبی داشتن. جالبه که با ونزوئلا هم آمریکا مثلا 50 سال پیش عین ایران، قشنگ همون زمانی که در ایران این شورش 57 شورش که بگم شاید توطئه 57 اتفاق افتاد، در همون سالها در کشورهای زیادی در آمریکای جنوبی هم انقلاب شد مثلا و رهبران سیاسی عوض شدن و تبعات این تغییر رهبران سیاسی این بود که همشون معمولا رابطهشون خراب شد به آمریکا و امتیازهایی رو از آمریکا گرفتن دادن به کشورهای معمولا کمونیستی، مثلا به چین، همین خود کانال پاناما یه نمونهشه و خود ونزوئلا، اینا همش همینجوری چپ شدن این کشورها در ادامه همون چپ شدن ایران بود و حالا ایران بدتر از چپ شد، اسلامی شد، یه فاجعه بزرگتری بود و به هر حال این اتفاقا افتاد و اینجا مارکو روبیو توضیح داد که ونزوئلا رهبرش در حال تغییر هست و من فکر میکنم که تغییر بکنه. یه خبری گرفته بودم 3-4 روز که مادرو رفته به کوبا و الان هم یه تحرکات نظامی آمریکا اونجا هست. حالا در کنار اون بولیوی، یادتون از بولیوی اون رئیس جمهور ایشون نخست وزیر کی بود، با احمدی نژاد چقدر رابطه نزدیکی داشت، اون هم از بولیوی رفته و در بولیوی هم میگه که انتخاباتی در حال جریانه که احتمالاً دولت بعدی که در بولیوی میاد سر کار دولتی هستش که به آمریکا و به ترامپ، یعنی به آمریکای ترامپ در حقیقت نزدیکتر هست و این خیلی اتفاق مهمی است. یعنی شکل چیدمان آمریکای جنوبی هم داره عوض میشه از نظر رهبران سیاسی و همراهتر میشن با آمریکا، با آمریکای ترامپ، البته با ماگا، و این خیلی به نظر من اتفاق مثبت و مفیدی است و نوید این میده که اتفاقات مثبت در کشورهای دیگه دنیا هم بیفته، از جمله خاورمیانه که از همه جا مهمتر. ببینید کاری که اینا با خاورمیانه از طریق جمهوری اسلامی کردن به این اندازه نفوذ و به این اندازه کنترلی که روی خاورمیانه پیدا کردن، مخصوصا روی ایران که کلید خاورمیانه است، روی هیچ کشور دیگه ای نداشتن. یعنی تو این کشور آمریکای جنوبی نهایتش اینه که چپ شدن، چپ اسلامی یا این جمهوری اسلامی، چیز فاجعه بارتریه. یعنی کشور رو واقعا کاملا اشغال کردن به اسم، با 4 تا آخوند، به اسم که اینا ایرانی هستن و مسلمان هستن، کشور رو اشغال کردن، کاملا ایران مستعمر شده. تو این کشورهای چپ شده خاور آمریکای جنوبی هم همین اتفاق کم و بیش افتاده. و اما در ادامه راجع به باز معاملاتی که با آرژانتین آمریکا داشته قبلا و میتونه ادامه بده. ببینید آرژانتین یکی از بزرگترین منابع گاز شل، گازی که توی، یعنی یه سری منابع گاز نفتی و گازی هستن که توی یه جور، حالا من دقیق نمیدونم که چه جوری، ولی به اسم شل هست، شل گاز یا شل اویل، اینها توی یه سری سنگ هایی هستش که یه جور دیگه است، استخراجشون فرق داره با اون مدلی که مثلا تو خاورمیانه است که چاه میزنن، یه جور دیگه استخراج میشه. اینا توی بیشتر منابع نفت و گازی که در قاره آمریکا هست اکثرا اینجوریه، مخصوصا مثلا تو آلاسکا هم همین هست، تو آمریکای جنوبی هم همین هست. در آرژانتین یکی از بزرگترین یعنی صاحب یکی از بزرگترین منابع این جور نفت و گاز هست در آمریکای جنوبی. به غیر از اون بیشترین جمعیت دام زنده متعلق به آرژانتین هست. یعنی به لحاظ غذایی خیلی کشوری هستش که مزارع بزرگی داره برای تولید محصولات مختلف کشاورزی و در ضمن این دام زنده، و از این نظر اهمیت داره، خیلی مهم است. آرژانتین 8مین کشور بزرگ دنیاست، 4مین کشور قاره آمریکاست، 4مین کشور بزرگ قاره آمریکاست، کشور مهمی است. و بعد در ادامه یه اشاره کرد ترامپ به مسئله UN و اون رو پیش کشید که 2 مرتبه ترامپمترش رو قطع کرده بودن، گفت ما پول اینجا رو ما بدیم، بعد نذاشته بودم کسی که مسئول چرخوندن پرامتر هست مثلا بره سر کارش، بره تو اون اتاقکش که این کار رو انجام بده، ولی من خب با سخنرانی من انجام دادم. یعنی ببینید این داستان جنگی که با ترامپ هست توی آمریکا
و با گروه ترامپ هست اصلا چیز کوچیکی نیست. یعنی حتی میان کارشکنی میکنن در این سطح، میان تلپرامپترش رو موقع سخنرانی قطع میکنن برای اینکه خرابش کنن. و بعد در ادامه این صحبتشو الان صداشو میذارم که به هم بشم. یه سوال خیلی مهمی ازش شد راجع به اینکه چطور حماس قراره خلع سلاح بشه، چون خیلی صحبت شد راجع به اینکه آیا حماس نمیخواست خلع سلاح بشه، خلع سلاح نمیشه، هنوز این قسمتو گرفته از این صحبت ها و این قرارداد صلح هنوز در حاله از ابهام هست. میشیم ببینیم که ترامپ چی میگه. How long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen? Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them. How will you do that? I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Okay? Now. گفتش که اونا قول دادن که خودشون خلع سلاح بشن، ولی اگه نشدن ما خلع سلاحشون میکنیم. گفت چه جوری؟ گفت لازم نیست به شما توضیح بدم، ولی اونا میدونن که من بازی نمیکنم. و راستم میگه. قبلا بازی بود این داستان خلع سلاح و اونا این عقب نشینی میکنن، اونا جلو نشینی میکنن. واقعا بازی بود. الان دیگه بازی نیست، بازی تموم شده. دستا رو بر رو کرد. مثلا آخر بازی پوکر هست همه دستا رو میکنن، الان دستا بر رو بشه. و خب آمریکا دستش از همه قوی تره دیگه. اون اقتصاد قدرتمند داره، این رئیس جمهور داره، اونم اون ارتش قدرتمندم داره، کسی نمیتونه باش شوخی بکنه. به هر حال گفتش که اگه خلع سلاح نشن ما خلع سلاحشون میکنیم. یعنی اسرائیل هم میذاریم که خودمون میریم خلع سلاحشون میکنیم. این خیلی مسئله مهمی است، چون به نظر من با دولت اسرائیل بازی بوده قبلا. اینی که 70 سال مثلا اینا جنگ داشتن اونجا و هیچ وقت نمیتونستن به این نقطه‌ای برسن که صلح بشه بالاخره. بیشتر به نظر من یه جور بازی بوده. و الان بازی هم که میگم ببینید سیاستمدار فاسد همه جا هست. یه سیاستمدار فاسد، حالا سیاستمدار سالم هم هست، ولی یه جورایی اون سیاستمدار سالم هست میشه و سیاستمدار فاسد میمونن برای اینکه اون نیات و اون کارا رو بتونن جلو ببرن، برای اینکه مثلا بذارن اسم مثل حماس همینجوری باقی بمونه. اونجا حالا کار ندارم، به این نمیخوام زیاد وارد این موضوع بشیم. برگردیم به داستان نکته دیگه که اشاره کرد راجع به اون خودکار اتوماتیک هستش که یعنی خود بایدن هیچ کدوم از این قوانین رو امضا نکرده، بلکه یه خودکار اتوماتیک، امضای اتوماتیک، امضای الکترونیکی در حقیقت می شده. و میگه که اون کسی که مسئول این کلیک کردن برای انداختن این امضاهای اتوماتیک زیر این قوانین ضد آمریکایی بوده، ما با اون کاری نداریم. ما باید ببینیم اون از کی دستور میگرفته و این خیلی مسئله رو جدی‌تر میکنه، برای اینکه واقعا این داستان دیپ استیت یا دولت در سایه رو همونطور که قبل از اینکه بره تو کاخ سفید این دور ترامپ یادتون باشه بعد از پیروزیش اومد رو یه 10 ماده‌ای صحبت کرد. توی یکی از همین گزارش‌های اپوزیتی من گذاشتم راجع بهش صحبت کردم. یکی از قول‌هایی که میده اینه که کاملا داستان دیپ استیت یا دولت سایه یا اینایی که همین میگن تئوری توته است، یک کسای دیگه پشت پرده دارن کار میکنن، تکلیف اینا قرار روشن بکنه. امیدوارم که این اتفاق بیفته، به نفع کل دنیاست، به نفع بشریت، یعنی کره زمین رو نجات داده اگه بتونه این کارو انجام بده. و بعد از اون راجع به این صحبت شد که اسپانیا سهمشو نداده در ناتو و قراره که چه رفتاری باش بشه، که گفتش که بله اسپانیا اون سهمی که بعد به ناتو میداده رو نداده و به نظر منم بعد مجازات بشه. ما حالا یه طرفه میذاریم، حالا یه جور مجازات اقتصادی برای اسپانیا در نظر گرفته تا اون سهمشو پرداخت بکنه. گفت بخاطر لوکیشنی که اینا دارن، خب میگن که حالا چه ما تو ناتو چه پولمون رو بدیم چه ندیم، ناتو داره از ما حمایت میکنه دیگه. بنابراین اون سهمی که مثلا 4-5% GDP که بعد بدن رو نمیدن. و اتفاقا وضع اسپانیا از بقیه کشورهای اروپایی بهتره طبق گفته ترامپ. البته به هر حال یه جنگ اقتصادی هم با اسپانیا در راه هست بر اساس این صحبت‌ها. در ادامه راجع به اینی که پوتین اینم با هم بشنویم. He's got to really settle this war. And you know they have long lines waiting for gasoline in Russia right now, right? They have long lines. Who thought that was going to happen?
and all of a sudden his economy is going to collapse. And I'd like to see him do well. I mean, I had a very good relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war. And میگه که من رابطه خوبی دارم با پوتین، ولی این نمیخواد این جنگ به پایان برسه و ما میخوایم این جنگ به پایان برسه. و اتفاقا همون شاید ساعتی بعد یا کمتر از 24 ساعت بعد پیت اگزت رفت به بروکسل، دیداری داشتن در ناتو و حالا صحبتایی کردن و اونجا یه جوری به صورت ضمنی پوتین رو هم تهدید کردن برای اینکه بشین سر جاش و بالاخره بیاد پای میز مذاکره و این اتفاق صلح بین اوکراین و روسیه اتفاق باید بیفته. و در ضمن قرار زلنسکی فردا جمعه هم بیاد به کاخ سفید و با ترامپ دیدار داره که اینجا توی این دیدار هم بهش اشاره کرد، گفتش که قراره بیاد اینجا از ما تاماهاک بگیره. تاماهاک یه جور موشک‌های کروز هست که تقریبا میدونم بهتون بگم که موشک‌های نقطه زن کروز هست. موشک‌های کروز از ارتفاع پایین حرکت میکنن، بنابراین قابل رهگیری نیستن، نمیشه اونا رو زد و از ارتفاع پایین از حتی میتونم بگم خیلی از رادارها رو رد میکنن، قابل رهگیری نیستن و میرن میخورن صاف تو سر هدف. و پیشرفته ترینش هم آمریکا، اصلا از اول آمریکایی‌ها ابداع کنندش بودن و پیشرفته ترین نوع موشک‌های کروز هم آمریکایی‌ها میسازن که همین تاماهاک یکی از همونا هست. و میگه که این قشنگ رسما گفتش که قراره بیان تاماهاک بگیرن، به غیر از اینکه بهشون قراره این سلاح‌ها رو بدن، از نظر اطلاعاتی هم قراره بهشون کمک بکنن به اوکراینی‌ها برای اینکه پوتین رو سر جاش بشونن و پوتین رو بیارن سر میز مذاکره و قرارداد صلح، بعد صلح بشه بین اوکراین و روسیه. و خیلی مطمئن داره ترامپ میگه که ما به این صلح میرسیم. به نظرم اینم مسئله مهمی بود. و اما راجع به چیز ازش پرسیدن، راجع به که الان وارد هفته سوم شد این داستان گاورمنت شاتدان توی آمریکا و گفتن که خب پول این سربازا اینا چی میشه. گفتش که یه نفر اومده حاضر شده که به من گفتش که حاضره که پول سربازا رو بده، این صورت مثلا چند $10 میلیون حقوق سربازا رو بده، که گفت ولی من بهش گفتم ما احتیاج نداریم، ما پول گذاشتیم کنار برای اون کار و حقوق سربازا رو میدیم. اما راجع به گاورمنت شاتدان یه حرف جالبی زد که گفتش که ببین آخر این گفتگو گفتش که این گاورمنت شاتدان باعث میشه که یک سری از برنامه‌هایی که دموکرات‌ها گذاشته بودن رو دست دولت آمریکا، این برنامه‌ها قراره کنسل بشه. یعنی این برنامه‌ها الان پولش ختم میشه، ما اون برنامه‌ها رو میبندیم و دیگه بر نمیگردیم این برنامه‌ها رو. یعنی وقتی که این برنامه‌ها رو بستیم دیگه اینا 2 مرتبه راه نمیفته. و اینا همشون برنامه‌های دموکراتی بود، برنامه‌هایی بودی که دموکرات‌ها معمولا برنامه‌های کمونیستی سوسیالیستی از این جور برنامه‌ها بودی که دموکرات‌ها آورده بودن به امضای رسونده بودن، قانون شده بوده و یه دیپارتمنتی باز شده بوده. گفتش که ما جلوی اینا رو میگیریم. حالا در ادامه یه صحبت دیگه شد که میپردازم به داستان USAID و اینا. فعلا بریم روی همین صحبت‌های ترامپ در این دیدار. یکی دیگه صحبت‌های مهمش راجع به قیمت نفت بود. گفتش که ببین قیمت نفت هر بشکه‌ای رسیده به $58. چرا رسیده؟ به خاطر اینکه ما داریم در آمریکا نفت استخراج میکنیم. قبلا به بهانه‌های محیط زیستی جلوی استخراج نفت در آمریکا رو گرفته بودن و یکی از بهانه‌ها برای گرون کردن نفت، قیمت نفت، این بود که مثلا خاورمیانه به هم ریخته، پس ما نفت رو باید گرونتر بخریم و چون ما خودمون تو آمریکا نفت نداریم باید نفت رو وارد کنیم. حالا الان تو آمریکا دارن نفت تولید میکنن، خود این تولید اضافه نفت باعث پایین اومدن قیمت نفت شده و گفتش که ببین وقتی قیمت نفت میاد پایین قیمت چیزای دیگه میاد پایین، وقتی قیمت بنزین کم میشه چیزای دیگه هم قیمتش کم میشه. ما با این فلسفه رفتیم قیمت نفت داریم میاریم پایین. خیلی صحبت مهمی بود. و بعدش هم با پیت هگست نه خب این نشد. با پیت هگست صحبت کرد. پیت هگست این صحبت کرد راجع به اینکه رسانه ها رو محدود بکنن در
کاخ سفید در پنتاگون و قراره که یک سری قوانین جدید، اینجا پیتر اگزیل داره صحبت میکنه، قراره که یک سری قوانین جدید باشه که رسانه ها رو محدود بکنه در پنتاگون که دیگه جلوی اون درز اخبار رو بگیرن از پنتاگون، چون قبلا اخبار درز میکرد، جلوی نشتی ها رو خلاصه دارن میگیرن و این هم اتفاق جالبی بود. و البته اینم بگم که این موضوع خیلی بازتاب داشت در توییتر و رسانه هایی که تنها یک رسانه زیر بار امضا کردن این قوانین جدید رفته، بقیه رسانه ها یه جورایی قبول نکردن. تمام این بسته همینه که ترامپ بهشون میگه فیک نیوز، هیچ کدوم قبول نکردن و این هم اتفاق مهمی بود در آمریکا. در حالا صحبت رسانه شد، یه صحبتی هم اونجا شد، همون ابتدای این صحبت ها راجع به جی دی ونس صحبت شد که جی دی ونس حدود 2-3 روز پیش میره توی یکی از برنامه‌های ABC و اونجا باش رفتار خوبی نمیشه دیگه. بعد این 2-3 دفعه ترامپ توی این دیداری که با رئیس جمهور آرژانتین داشت روش تاکید کرد و اصلا با خبرنگار ABC رو جوابشو نداد، گفت من به سوال تو جواب نمیدم، که اینا رو با هم میشنویم. Like JD went through a very friendly interview with George Slobodanopoulos, who was nice enough to pay me $16 million. The last time we came, he had to pay $16 million to me, which was good. It was worth having somebody lie. If you get $16 million, that's good. But JD had a very nasty person interviewing him, and we can't let that happen. Just as inappropriate to cut off a highly respected vice president of the United States mid-sentence. I guess it's one way to win it. حرفشو قطع کرده و کلاً باش خداحافظی کرده، یه همچین حالتی بود و به این دلیل این بی احترامی بود. گفت دفعه قبلی که اینا دروغ گفتن راجع به من مجبور شدن 16 میلیون دلار خسارت بدن. گفت اوکی، خیلی خوبه که یه کسی بیاد راجع به دروغ بگه بعد بیان 16 میلیون دلار هم بهت بدن، خب خوبه، میارزه. و میتونم بگم که خیلی ABC رو کوچیک کرد، خیلی آوردشون پایین و این داستان فیک نیوز قشنگ جا افتاد، یعنی اعتبارشون رو اینا از دست دادن بین مردم معمولی آمریکا. حالا یه سری از آدما هستن که از ترامپ بدشون میاد، فرقی نمیکنه ترامپ چی کار بکنه، خب اونا دوست دارن یه جایی رو برن نگاه کنن که مطابق فکر خودشون حرف میزنه و بگن که این خراب کرد و این هیچ کدوم از کاراش درست نیست و این کارو برای اون کرده، اون کارو برای این کرده، اینجوری و همه کاراشو کوچیک بکنن. حالا اون آدما هستن هنوز بیننده این CNN و ABC هستن، یعنی اینجوری نیستش که اصلا کلا بیننده نداشته باشه، ولی بیشتر مردم اون آدمی که بی‌طرف بودن و این ترامپ ستیزی رو، بیماری ترامپ ستیزی رو ندارن، دیگه نگاه نمیکنن به این رسانه و این رسانه ها اون زور تاثیرگذاریشون از دست دادن، چون کسایی که مثل تو فکر میکنن که خب مثل تو فکر میکنن. رسانه کارشون اون کسایی که مثل تو فکر نمیکنن فکرشون عوض بکنه، بنابراین باید اون اول نگاه بکنن ببینن شما چی میگی، بعد فکرشون عوض بشه و وقتی اصلا نگاه نکنن خنثی شده دیگه، یعنی اون رسانه خنثی شده. این اتفاقی که برای رسانه‌هایی که ترامپ بهشون میگه فیک نیوز افتاده، به نظر من به عنوان یک ناظر بی‌طرف در آمریکا بهتون میگم که میبینم این چیزا رو از نزدیک. قسمت دیگه ای که به ABC 2 مرتبه گیر داد ببینیم. Your ABC fake news. I don't want. Go ahead, Brian, please. First of all, congratulations. I don't take questions from ABC fake news after what you did with Stephanopoulos to the Vice President of the United States. I don't take questions from ABC fake news. Brian, go ahead. Yes, sir. First of all, congratulations. گفتش که من به سوالات ABC فیک نیوز جواب نمیدم، تموم شد رفت، به خاطر اون کاری که با جی دی ونس کردی. یعنی یه جورایی مجبور میکنه آخر سر ABC بیاد رسما عذرخواهی بکنه بابت این کارش. من فکر میکنم به اینجا برسه داستان. و اما راجب همون قسمتی که بهتون گفتم که یه سری از اون پروگرام‌های دموکراتو داره میبنده، یکی از اون پروگرام‌هایی که بسته شد USAID بود و USAID، حالا من یادم اون موقع
این آمار رو حالا یه دونه از این اکانت‌های توییتری نوشته، ولی اون زمانم من یادم هستش که این آمار به صورت رسمی پخش شد که یکی از کمک‌های USAID به رسانه ها بوده. مثلا به پولیتیکو 34 میلیون دلار پول دادن، به نیویورک تایمز 50 میلیون دلار پول دادن، به اسوسییتد پرس نزدیک 20 میلیون دلار پول دادن، به رویترز 9 میلیون دلار، به BBC 3.5 میلیون دلار، 3.3 میلیون دلار. BBC که اصلا تو آمریکا هم نیست. یعنی اینها از این پول از کجا دادن؟ از خزانه آمریکا، از همون فدرال رزروشون داده. یعنی البته مثلا قانون میشه، اینا میره توی کنگره قانون میشه، بعد مثلا یه بیلی می نویسن، یه بودجه می نویسن که اینقدر باید بدیم به این، اینقدر باید بدیم به اون، و این پول ها رو به این رسانه هایی که اخبار دروغ به مردم میدن میرسونن، فقط برای اینکه درجه بی صداقتی این رسانه ها رو درک بکنیم. بعد نیستش که صحبت های همین هفته بیل ماهر هم خب جزء خبرنگاران چپ دسته‌بندی میشه، توی کالیفرنیا هم هست و برنامه‌اش هم توی HBO پخش میشه. خیلی برنامه پرمخاطبی است، خیلی طرفدار داره توی آمریکا، طنز داره، یه خورده طنز جالبی داره، ولی به موضوعات مهمی میپردازه، خیلی عمیق میپردازه به موضوعات، مهمون میاره و گفتگو میکنه. اینجا یه صحبتی داشت به نظر من جالب بود، اینو با هم بشنویم. If you don't know what's going on in Nigeria, your media sources suck. You are in a bubble. And again, I'm not a Christian, but they are systematically killing the Christians in Nigeria. They've killed over 100,000 since 2009. They've burned 18,000 churches. This is so much more. These are their Islamists, Boko Haram. This is so much more of a genocide attempt than what is going on in Gaza. They are literally attempting to wipe out the Christian population of an entire country. Where are the kids protesting this? Thank you. خیلی جالبه که ببین از 2009 تا الان این بوکو حرام 100,000 تا مسیحی رو در نیجریه کشته. میگه اینا رسما میخوان اون جمعیت مسیحی نیجریه رو از بین ببرن و نیجریه مثلا بشه کشور اسلامی و اینو بهش میگن نسل کشی. ولی الان چرا دانشجوهای مثلا آمریکایی برای اینا تظاهرات نمیکنن؟ همینایی که میرن برای فلسطین و همه نگاه ها به رافاس و برای حماس پرچم فلسطین میان میگن آقا اینجا نسل کشی شده، چرا برای نیجریه تظاهراتی نکردن؟ هیچ حتی یه دونه تظاهرات هم نشده. این هم نسل کشیه دیگه. و شما ببینین میزان انعکاس این خبر رو در رسانه‌ها، در همین رسانه‌ای که گفتم، رویترز، رویترز و ایپی جزو سورس‌های اصلی بیشتر خبرگزاری‌های دنیا هستن، جزو منابع اصلی بیشتر خبرگزاری‌های دنیا هستن. CNN، ABC، اینا ببینید چند تا گزارش دادن راجع به نسل کشی که در نیجریه اتفاق میفته. به طور مشخص مسیحیان رو قتل عام میکنن اونجا و هیچ کاری هم انجام نمیشه و اینم به نظرم خبر جالبی بود. و اما یکی دیگه از به اصطلاح مطالب خبرساز این روزها نانسی پلوسی بود که اومد یه خبرنگاری بهش گیر داد راجع به 6 ژانویه و اینا که گفت چرا تو نذاشتی نشنال گارد بیاد به شهر واشنگتن و جلوی مثلا حمله به کنگره رو بگیره، جلوی حمله به مجلس آمریکا رو بگیره، که برگشت بهش گفت خفه شو. و این خیلی بازتاب داشت در توییتر، در حال اکس، و اون فهرستی که میبینیم اون بالا گذاشتم تمام بر اساس روز و تاریخ و ساعت، زمانهایی که نانسی پلوسی رد کرده و اون لحظه آخر مثلا اوکی کرده که نشنال گارد بیاد مثلا، و تمام اینها رو گذاشتن. و اینم اون صحبتیه که اون تیکه‌ای که خبرنگاره میاد ازش میپرسه و نانسی پلوسی بهش میگه خفه شو. اینم با هم ببینیم. Congresswoman Pelosi, are you at all concerned that the new January 6th committee will find you liable for that day? Are you at all concerned about the new January 6th committee finding you liable for that day? Why did you refuse the National Guard on January 6th? Shut up.
I did not refuse the National Guard. The president didn't send it. Why are you coming here with Republican talking points as if you're a serious journalist? The American people. خب اینم جالب بود به نظر من، اینم خیلی جالب بود. بالاخره از دست داد کنترلش رو و برگشت به این خبرنگار گفتش که خفه شو و این خیلی بازتاب داشت، نزدیک 200,000 تا توییت شده با این موضوع و خیلی یه توییتای خنده‌داری هم شده، صداشو عوض کردن دیگه. حالا من نمیذارم اونا رو که خیلی جالبه. حالا اگه انگلیسی بلدین و اهلش هستین برین توی توییتر سرچ کنین شات آپ یا نانسی پلوسی رو، تو همون سرچ بالا میاد اینجور ویدیوها میاد، اینا رو میبینید یه خورده بخندید. و در ادامه اتفاق مهم دیگه ای که افتاد، میتونم بگم که این یه کنفرانس مطبوعاتی بود که ترامپ برگزار کرد به سبک ترامپ و اون بغل دستش هم کش پاتاله که رئیس FBI هست و یه گزارش خیلی جالبی دادن راجع به این به اصطلاح کارهایی که FBI در این 7 ماه گذشته کرده از زمانی که پروژه تابستان داغ رو کلید زدن و آمار قابل تأملی به نظر من خیلی آمار مهمی هست که چند تا یه سریش من نوشتم اینجا براتون میخونم. مثلا 8700 تا مجرم خطرناک، مجرمای سابقه دار خطرناک رو جمع کردن، دستگیر کردن در همین 7 ماه. 2200 اسلحه غیرقانونی گرفتن. تعداد اسلحه غیرقانونی که گرفتن خیلی بیشتر از این حرفا بوده. 25000 تا اسلحه غیرقانونی گرفتن، ولی این 2200 از تو خیابون از دست همین مجرمای خطرناک گرفتن. 2200 اسلحه غیرقانونی. یعنی فقط قانون آزادی حمل سلاح کافی نیست، بعد نظارت هم بشه، بعد مشخص بشه که این سلاح دست کیه، دست مجرما نباشه. و این خیلی آمار، یعنی 8700 تا مجرم خطرناک بودن تو خیابون‌های شهرهای مختلف آمریکا. 2200 اسلحه غیرقانونی دست اینها بوده. اینا خیلی هاشون مثلا همین مهاجرین غیرقانونی هستن، خیلی هاشون اعضای باندهای مافیایی یا باندهای خطرناک خارجی هستن و اینا دستگیر شدن. 420 کیلو فنتانول کشف شده که این فنتانول یه ماده مخدر خیلی خطرناک هست که میگه این 420 کیلو میتونه 55 میلیون آدم رو بکشه و اینو ما از دست مردم، از دست این قاچاقچی‌ها گرفتیم. یه آمار خیلی جالب، 45 تن کوکائین کشف کردن. ببینید کوکائین که قاچاق میشه با آمریکا در سال حدود 200 تنه و وقتی 45 تنش کشف میشه یعنی که یه کار جدی داره انجام میشه. مثلا مقدار تریاکی که وارد ایران میشه در حدود سالی 10,000 تنه، ولی کل چیزی که کشف میشه 100 تن هم نیست تریاکی. این یعنی که بازی. ولی وقتی 45 تن کوکائین در 7 ماه کشف میشه یعنی که جلوی اون بقیه‌اش هم گرفته میشه. یعنی امیدی هستش که پس نه داره این مبارزه جدی انجام میشه. 28,000 تا دستگیری داشتن، کلا دستگیری همین آدمایی که مجرم هستن داشتن. 4500 تا بچه گم شده پیدا شده. یعنی 4500 تا بچه گم شده بوده و پیدا نمیشده. خب این بچه‌ها میافتن به دست باندهای دزدی اعضای بدن، سوء استفاده های جنسی ازشون میشه، بعدن سر از این فیلم های پورنو در میارن خیلیاشون. اینجوریه، یعنی این بچه ها واقعا زندگیشون سیاه میشه، تباه میشه و الان 4500 تاشون پیدا شدن. این اتفاق مثبتیه. حالا شما برو بگو ترامپ بده. و یه چیز مهم دیگه که داد تو این گزارش گفتش که دستگیری جاسوس های روس، چینی و ایرانی 50% افزایش پیدا کرده. اینم مهم بود. بعد 7 فراری خیلی مهم دستگیر شدن و در ضمن و یه سوالی شد راجع به اینکه قایق‌های تندرو رو این خبرنگارا پرسیدن. گفتن چرا قایق‌های تندرویی که از ونزوئلا میاد میزنی؟ گفت برای اینکه قایق‌های اونا از قایق‌های ما تندتر میره و
وقتی که میگیریشون همین چیزا رو میریزن تو آب، ولی ما اینا رو میزنیم که هیچی نرسه یعنی این مواد مخدر جابجا نشه و این خیلی موثرتره. هر قایقی که ما میزنیم یعنی جون 25,000 تا آمریکایی رو نجات دادیم. 25,000 نفری که به این مواد مخدر آلوده میشن دیگه نمیشن. و گفتش که یه صحبت جالبی کرد در جواب یکی از این خبرنگارا، گفتش فیر الکشن یعنی انتخابات عادلانه، حفظ مرزها عادلانه باید باشه و مطبوعات عادلانه میخوام. یعنی واقعا مطبوعات عادلانه خیلی مهمه، خیلی بعد. حالا ما که کشورمون الان در حال تغییر هست به یک حکومت بهتر، امیدواریم که این اتفاق بیفته به زودی و بعد حواسمون باشه در نوشتن این قانون جدید مطبوعات باید آزاد بشه و نظارت درست باید بشه که مطبوعات مثلا از یک کمپانی پول نگیرن یه خبری رو پوش کنن ببرن جلو، یا اینکه از به نوعی مثلا یه جور رابطه بین مطبوعات و سیاستمدارا، کسانی که در قدرت هستن برقرار بشه و روی مطبوعات خلاصه اثرگذاری منفی بشه. مطبوعات باید در خدمت مردم و جامعه باشه و خود مردم برای مردم باید بشن. این تضمین کننده دموکراسی است در هر کشوری. بیشتر راجع به جک اسمیت بود، اون پروژه جک اسمیت که برنامه قبلی توضیح دادم که به اصطلاح مسلح کردن بخش مختلفی از دولت بود برای اینکه برن سراغ رقبای سیاسیشون. جک اسمیت همین کاری کرد، با اون ادم شیف داشتن پرونده سازی میکردن برای ترامپ و خانواده ترامپ که اینا مثلا با روسیه داشتن همکاری میکردن. همش دروغ بود دیگه، برای اینکه توجیه بکنن بگن که چرا هیلاری کلینتون باخت، با اینکه روسا کمک کردن به ترامپ و کلی از بودجه آمریکا رو مصرف کردن، ترامپ رو استیضاح کردن، نخست وزیر رو رئیس جمهور آمریکا رو استیضاح کردن و حالا الان میخوام برم باشون برخورد بکنن. یه صحبت دیگه که تو این کنفرانس مطبوعاتی شد، سوال کردن از ترامپ راجع به داستان خرید نفت توسط هند از روسیه. گفتش که صحبتایی کردیم با این نخست وزیر هند که قرار متوقف بشه. گفت یه دفعه نمیشه اینجوری پیششو بست و بگیم که از فردا دیگه نفت نمیخرم. به هر حال این پروسه‌ای که بعد ذره ذره کم بشه به اینکه کاملا متوقف بشه، برای اینکه فشار رو روی روسیه بیشتر بکنن تا زمانی که روسیه بیاد پای مذاکره صلح و با اوکراین صلح کنه، بعدش میتونن بخرن. ولی الان تا زمانی که ما به اینجا برسیم هند هم دیگه نباید از روسیه نفت بخره. اول البته هندی‌ها یه ذره مقاومت کردن، گفتن نه این حاکمیت ملیمون و این حرفا، ولی الان طبق این گفته‌های ترامپ قبول کردن که این کار انجام بدن. اینم به نظرم خبر مهمی بود. یه صحبت خیلی مهم دیگه که ترامپ کرد که تازه بود، حداقل برای من تازه بود، گفتش که ما در جریان جنگ 12 روزه اسرائیل و جمهوری اسلامی 1000 تا پهپاد جمهوری اسلامی رو ما منهدم کردیم، یعنی آمریکا منهدم کرد. و این یعنی که آمریکا کاملا حمایت کرده از اسرائیل برای این حمله‌ای که به جمهوری اسلامی داشت و تمام اون جایی که زدن خیلی دقیق حساب شده بود و شاید اینستراکشنش آمریکایی‌ها داده باشن، شاید، و هیچ بعید نیست با توجه به این صحبتی که ترامپ کرد. و آخر سر هم اون بمبارم که بعد خود آمریکا فقط هم سلاحشو داشت، هم یعنی هم بمبشو داشت که بتونه انقدر نفوذ کنه 70 متر بره زیر زمین اونجا منفجر بشه، هم هواپیمایی که بتونه این بمب رو حمل بکنه رو داشت. یعنی هواپیما رو مثلا به F-35 نمیشه بست، این فقط باید به B2 بسته بشه، به یه بمب افکن قوی باید بسته بشه، و بمب افکنی که میتونه در دل تاریکی شب بدون که هیچ راداری ببینتش. حالا بگذاریم که اصلا آسمون ایران اتوبان بود، قشنگ میمونن حتی سوختگیری هم میکردن روی آسمون ایران، از این که بگذاریم. ولی خب کار دیگه یه دفعه مثلا یه F-14 بفرستن هوا برید یه از این بمب افکن‌ها رو بزنیم. بمب افکن‌های B2 هر کدومش 2 میلیارد دلار پولشه. بنابراین مهم هستش که مطمئن باشن که این عملیات موفقیت آمیز انجام بشه و موفقیت آمیز هم انجام شد. و یه موضوع دیگه که 2 مرتبه اینجا بهش تاکید کرد، گفتش که
جمهوری اسلامی هم دیگه از حماس حمایت نمیکنه. برای همینه که ما به این صلح خوشبین هستیم، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی دیگه نمیتونه حمایت بکنه. در مورد برنامه اتمیش هم گفت که میان به من میگن که آره اینا 2 مرتبه میخوان برنامه اتمی را بندازن. که اصلا نمیتونن. فکر کنم تو اون سخنرانی برای چارلی کرک بود اینو گفت. که اینا دیگه نمیخوان همچین کار بکنن، فقط میخوان که سوروایو کنن، فقط میخوان خودشون نجات بدن. منظورش رهبران جمهوری اسلامی است. بنابراین دنبال این که 2 مرتبه برن یه جایی بکن برنامه اتمی را بندازن اینا نیستن دیگه، تموم شد رفت. و این نشون میده که ببین دیگه بازی نیست، جدی قضیه. گفتم آخر بازی همه باید دستشون رو کنن و جمهوری اسلامی هم دیگه به فکر راه انداختن برنامه هسته‌ای جدید نیست. اگرم بخوان 2 مرتبه، گفت اینم گفت اگه بخوان 2 مرتبه یه سایتی رو راه بندازن، اما به مثل اینکه اونجا دارن سوراخ ما میریم 2 مرتبه میزنیم اونجا رو. یعنی اینقدر هم اشراف اطلاعاتی دارن، هم قشنگ میدونن چه خبره، همین که سلاحشو دارن. و جمهوری اسلامی هم دیگه انقدر ابله نیستش که همچین کاری بکنه و دیگه میدونن دیگه، چون تا الان هم همش بازی بوده. اگر میدیدین خامنه‌ای میاد شاخشونه میکشه، برای این بود که از همین تینک تانک های آمریکایی خیالش راحت میکردن، گفتن تو برو این حرفا رو بزن، ما از اینا بهره برداری میکنیم، اینجا میریم یه قانون پس میکنیم، پول دستمون میاد و خلاصه ما حواسو داریم، تو برو بگو اینا رو. ولی الان دیگه اونا نیستن که بهش بگن و خود موشعلی هم حساب کار دستش اومد، برای همین رفت زیر زمین قایم شد. برای همین بعد از اون دیگه جرئت نکرد بیاد شاخشونه بکشه برای آمریکا و اسرائیل. اگر هم 2 شعار مرگ بر آمریکا گفتن توی این بیتش، خیلی یواشکی گفتن، این شعارها رو خیلی یواشکی دادن و خیلی با صدای آروم و خیلی بیحال و یه دفعه یه دونه تکبیر مثلا توی سخنرانیش اولا کوتاه کرده. قبلا میمد 1 ساعت حرف میزد، الان دیگه حد اکثر 20 دقیقه صحبت میکنه. الان هم که 2 هفته یا 4 هفته اصلا نیومد حرف بزنه. بر اساس چون این سخنرانیش اکثرا سالانه هست، ولی یه خبری من دیدم که 3 تا از سخنرانی‌های سالانه‌اش تا الان کنسل شده و انجام نداده. حالا نمیدونم زنده است یا مرده است نمیدونم، ولی قطعاً اگرم زنده است روحیه‌اش رو از دست داده. به هر حال منتظریم که بیان خبر مرگش رو زودتر اعلام بکنن، بقیه‌شون هم برن گم شن دیگه. این قبلا هم گفتم. در مورد برنامه که مراسم اهدای مدال آزادی به چارلی کرک، خب یه مطلبی بیان شد که بر من تازگی داشت. چارلی کرک از همون دور اول ریاست جمهوری ترامپ داشته بهش کمک میکرده، یعنی زمانی که شاید 21-22 سالش بوده کمک میکرده، کمکش هم موثر بوده، مفید بوده و به هر حال شاید بگم که اینی که ترامپ در بین جوانهای آمریکایی طرفدار پیدا کرد، مقدار زیادش مدیون هست به چارلی کرک و نقش چارلی کرک برای به قدرت رسوندن ترامپ هم در دور اول هم در دور دوم انکار نشدنیه. برای همین هم هستش که مثلا با هم دیگه عکس میگرفتن، انقدر نزدیک بود، حتی اینجوری که میگفت مثلا خط مستقیم زنگ میزد با ترامپ حرف میزد در وقت لازم بوده، لازم میدونسته. و در مورد این برنامه‌ای که دیشب یه ضیافت شامی بود دیشب در کاخ سفید که البته نذاشت دیگه خبرنگارا سوال جواب بکنن اونجا، ولی مطلب جالبی آخرش گفت، ولی داشت گزارش میداد که قراره این قسمت رو ما گسترش بدیم، یه نوسازی در کاخ سفید قراره انجام بشه و اینو وصل کرد به نوسازی که در فدرال رزرو انجام میشه و گفتش که اینا 3 میلیارد دلار میخوان خرج نوسازی فدرال رزرو بکنن، در صورتی که مثلا با خیلی پول کمتری میشه. و بعد 2 مرتبه یه اشاره کرد به نقش رئیس فعلی فدرال رزرو که این رئیس فدرال رزرو رو رئیس جمهور انتخاب نمیکنه، رئیس فدرال رزرو پیشنهاد میشه به رئیس جمهور باید تاییدش فقط بکنه. از طریق کی هم پیشنهاد میشه، اینا هم همه در حاله از ابهام، نمیگن دقیقاً چه کسانی اینو انتخاب میکنن، کدوم بانک ها دارن این کارو میکنن، اینا هم نمیگن. سالها 100 ساله که نمیگن و اونا هم معمولا هم بانکدارای خصوصی هستن که این آدما رو میفرستن معرفی میکنن، رئیس جمهور هم چاره‌ای نداره، بعد یکی از همون کسایی که اونا میفرستن رو انتخاب بکنه. به هر حال 2 مرتبه یک مسئله که انداخت بهش و راجع به پایین آوردن نرخ بهره 2 مرتبه صحبت کرد و اینم بالاخره به نظر من مسئله مهمی بود و
در ضمن در پایان برنامه میخواستم اشاره‌ای بکنم به کار بزرگی که آقای داوود اردلان میخواد انجام بده، راهپیمایی برای کنسرت کوروش بزرگ. یک برنامه‌ای هم 2 روز پیش روز دوشنبه من منتشر کردم روی کانال آپوزیت. اگه تونستین برین حتما اون برنامه رو ببینین. یک راهپیمایی 300 کیلومتری قرار انجام بده آقای داوود اردلان تبریزی، و از شهر کامبرا که پایتخت استرالیا هست قرار 300 کیلومتر راهپیمایی کنه تا پای مجسمه کوروش در سیدنی استرالیا. این مجسمه کوروش هست، تندیس کوروش هست در سیدنی استرالیا، و عرضم به خدمتون که خیلی کار بزرگ و مهمی هستش که داره انجام میدین. هم کانال یوتیوب، فیسبوکش هست، میتونید با خودش مستقیم تماس بگیرید. صفحه فیسبوک و صفحه اینستاگرامش هست، و عرضم به خدمتون که این برگزار کننده این کار هم دانشگاه کوروش هست، دانشگاه جهانی کوروش هست، و این هم اگه برین روی سایت cyrusuniversity.org میتونین برین اونجا کمک بکنین. داوود اردلان امیدوار هستش که بتونه $500,000 پول جمع بکنه در این راهپیمایی. 10 روزه که داره، روزی 30 کیلومتر قرار راهپیمایی کنه. خیلی کار سختی است. به هر حال اومده وارد عرصه شده، عرصه فعالیت عملی شده برای اینکه بتونه این پول رو جمع بکنه. و این کنسرت یکی میدونید داوود اردلان یکی از برترین آهنگسازهای ایرانی هست، کسی که جوایز بین‌المللی دریافت کرده. 2 تا آهنگساز ایرانی هستن که جایزه بین‌المللی گرفتن، یکیش داوود اردلان هست و یکیش هم نویسنده آهنگ گیم آف ترونز یا بازی تاج و تخت هست. این 2 نفر هستن که جایزه بین‌المللی گرفتن، آهنگسازهای ایرانی هستن که جایزه بین‌المللی گرفتن. به هر حال داوود اردلان یکیشون هست و ایشون الان اومده برای ایران میخواد یه کاری انجام بده، و این کنسرتی هم که میخواد انجام بذاره آهنگشو روی یک آهنگی هست به اسم آهنگ کوروش بزرگ، روی اون یک موسیقی نوشته و چند تا موسیقی دیگه. حدود 2 ساعت کنسرت میشه. برای این کنسرت گروه ارکستر میخواد، ارکسترا باید استخدام بکنه که اینا همه هزینه داره. یک سالن که در خور این کار باشه باید بگیرن، و حتی من توی برنامه ازش پرسیدم، گفتم خب درآمد این کنسرت چیکار می‌کنید؟ گفت درآمد این کنسرت میره برای برگزاری کنسرت‌های بعدی در نقاط مختلف دنیا. ایده خیلی قشنگی از توجه خوبی رو از تمام دنیا میاره روی ایران. امیدواریم که داوود اردلان موفق بشه و از شما دوستان عزیزم میخوام که حمایتش کنید. داوود اردلان رو حمایت کنید. یه بار دیگه این چیزاشو به اصطلاح سایت دانشگاه کوروش هست cyrusuniversity.org و برگزار کننده هست، و این هم آدرس کانال های فیسبوک، میگم صفحه فیسبوک و صفحه اینستاگرام داوود هست، داوود اردلان هست، داوود اردلان تبریزی هست که میتونین برین از اونجا از خودش سوال کنین، بپرسین یا باهاش ارتباط بگیرین. و این هم اون تندیس زیبای کوروش بزرگ هست در استرالیا که البته به همت هومر آبرامیان این تندیس اونجا نصب شده در شهر سیدنی، در یکی از پارک های شهر سیدنی نصب شده و قراره که این راهپیمایی 300 کیلومتری از شهر کمبرا تا پای مجسمه کوروش یا تندیس کوروش در سیدنی استرالیا باشه. حمایت کنیم از داوود اردلان. و خلاصه سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه. تا دیداری بعد.